وظیفه حکومت این نیست که به دنبال مردم بگردد که مردم چه نوع لباس میپوشن. از برای خدا، یعنی ابتدایی ترین آزادی های فردی یک انسان در سراسر دنیا اسم است، لباس است، شکل و قیافه است. این آزادی های فردی است که در تمام دنیا، اروپا، آمریکا، اسرائیل، کشورهای عربی، آمریکای جنوبی، آفریقایی، در جنگل های آمازون، در هر گوشه دنیا بروید، این آزادی فردی و شخصی مورد احترام است. الا در تاجیکستان که حکومت میگه که این اسم را بگذار، این اسم را نگذار. یعنی که انه این ملت 10 میلیون انسان برده و کنیز امام علی رحمانوف است. این انسان خودش رو فرعون فکر میکنه و ملت تاجیکستان را برده و کنیز خودش. اسم من باید به دلخواه حکومت باشد، لباست که جز آزادی های شخصی یک انسان است. من دوست دارم اسمم محمد باشد، اسم فرزندم رو چی میگذارم اختیار من است. انسان هر اسمی رو که دوست دارد، مادامی که مخالف با اعتقادات دینی نباشد، شرکی نباشد، کفری نباشد. حتی همون کافر هم اختیار داره، آزادی داره که هر اسم کفری و شرکی که برای خودش دوست داره بگذاره. و مسلمان حق نداره به او اعتراض بکنه که چرا اسم تو جورج گذاشتی، مایکل گذاشتی یا عبدالمسیح گذاشتی یا هر چی که گذاشتی. و هر مسلمان آزادی داره، این آزادی شخصی است که هر اسمی که دوست داره روی خودش بگذاره. اما اینجا نه، تو حق نداری که فلان اسم و فلان اسم رو بگذاری. اسمهای ملی بگذارید. اسمایی کی رو بگذارید؟ اسمای نمیدونم کوروش و اردشیر رو نمیدونم، اسمای که اگر شما به تاریخ برگردید، اینا میگن به تاریخ افتخار میکنیم، همین اسمایی رو که شما اسمای تاریخی و فارسی و تاجیکی میگید، اینها کسانی بودن که با خواهر و مادر و خاله و عمه خودشان ازدواج میکردن. ما کدام تاریخ درخشان نداریم که به اصطلاح بگیم که هر چه داریم بعد از اسلام داریم. هر چه داریم ما، این یک واقعیت است. کسی میخواد ناراحت بشه، کسی میخواد ناراحت نشه. ما هر چه افتخارات داریم الان در تاجیکستان، در افغانستان، در ایران، هر چه افتخاراتی که ما از نگاه ادبیات، از نگاه شعر، از نگاه علم، از نگاه فلسفه، از نگاه نجوم، از نگاه طب بعد از اسلام داریم، ابو علی سینا، حافظ، مولوی، سعدی، خوارزمی، همه اینها، خواجه نظام الدین طوسی، همه اینا بعد از اسلام بوده. شما قبل از اسلام چی داشتید؟ چه داشتید غیر از جنگ و خونریزی و نکاح با خاله و عمه و خواهر و برادر و اینها؟ غیر از این تاریخ دیگه درخشان دیگه نداشتیم ما. نظام طبقاتی، یک طبقه برده بودن، یک طبقه حاکم بودن، یک طبقه لشکر بودن، یک طبقه. نمیخوایم وارد این بحثا شویم، اما کاش که کدام تاریخ درخشانی داشته باشید که بگیم که والا بیاید اینا میخوام به بزرگان تاریخی خودشان افتخار بکنن. بعد دیگر آزادی یک انسان لباسش است، دوست داره هر لباسی بپوشه، مادامی که ستر عورت میکنه، مادامی که لباس محتشم هست، دوست داره رنگ سیاه بپوشه، رنگ سرخ بپوشه، رنگ آبی بپوشه، هر چه دوست داره. انسان آزادی است این. اگر یک نظامی تو نظام اسلامی داشتی که مثلا بیاد تو اونجا، ببینید ما متاسفانه مسلمانان ما ضایع شدن در بین افراط و تفرید. آن طرف دریای آمو تو باید لنگی داشته باشی، تو باید پتلون و به اصطلاح کت شلوار نپوشی، باید این بپوشی اون بپوشی. این طرف دریای آمو نه، تو باید این و آن بپوشی. چرا؟ چی کار دارید به مردم؟ دوست داره هر لباسی که بپوشه. به شما چه؟ شما مگر مردم رو برده خود فکر کردید؟ مردم رو غلام خود فکر کردید که در لباسشان کار داری؟ فردا خواهد گفتن که مردم تاجیکستان حق ندارن برنج بخورن، فقط قروتاب بخورن. به تو چی آخه؟ غذای ملی قروتاب است، بعد همه قروتاب بخورن. به تو چه؟ مردم گوشت میخورن، قروتاب میخورن، لباس چه رنگی میپوشن، تنگ گشاد هر دوری که دوست دارن بپوشن، چطور حجاب میپوشن، به تو چه؟ اصلا حکومت چرا باید به این مسائل مداخله بکنه؟ در بین 15 کشور، فاسدترین کشورهای دنیا از نگاه سیاسی، اقتصادی، اداری در سراسر دنیا، در زمره 15 کشور فاسد دنیا تاجیکستان است. در جمله 10 کشور زیر خط فقر دنیا هست.
برو مشکلات اقتصادی جامعه را حل بکن، برو مشکلات فساد را حل بکن، برو مشکلات ظلم و ستم را حل بکن. افتادی به جانه که مردم چه اسم بگذارن یا چه لباس بپوشن. به شما چه؟ یا به قول ترکا سنن نه که چی میخواد بپوشه.